فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. دایره و عرصه نیایش و ستایش دایره بسیار وسیعی است. تمام لحظات زندگی انسان رو در برگیرنده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم زبانشون همیشه با ذکر الهی مشغول بود. ذکری که هیچ لحظه ای از لحظات زندگی انسان نباید از اون جدا بشه. هر نفسی که میکشیم حمد الهی و شکر الهی رو مستحق است. هر عملی که انجام میدیم توکل به الله و بسم الله گفتن لازمه موفقیتش است. و در هر حالتی که هستیم کمک خواستن و یاری جستن از پروردگار متعال برای به دست آوردن موفقیت رمز این کار و موفقیت خواهد بود. در این میان ما بارها و بارها گفتیم و باز هم خواهیم گفت که همیشه ما نیاز داریم، همیشه نیازمند هستیم، همیشه وابسته و دلبسته خالقی هستیم که از او با امر او با خواسته او وجود خودمون رو به دست آوردیم و با امر او با اراده او همه چیز رو از دست خواهیم داد. از او هستیم و به او برمیگردیم. در ملک او هستیم، در حاکمیت او هستیم و این حاکمیت در نهایت با امر او به سمت او برخواهد گشت. حساب و کتاب، مدیریت و اداره و تمام امر پر این جهان به دست یکتای بی همتایی هست که این جهان رو خلق کرده، آفریده است. رابطه ما، ارتباط ما به همین صورت وابستگی قلبی و درونی ما به اون ذات بی همتا نکته عطف موفقیت در فعالیت‌های روزمره ما خواهد بود. اگر دست لطف پروردگار متعال نباشه، اگر رحمت او شامل حال ما نباشه، هر کدوم از ما در هر لحظه ای از لحظات زندگی خودمون در معرض سقوط و در معرض انحراف و گمراهی قرار داریم. کسی که ما توفیق میده، کسی که ما قدرت و توان تشخیص خواهد داد و میده، اون یکتای بی همتا رب ذوالجلال هست. آیاتی که باز هم در این میان در ارتباط با این موضوع میخوایم نگاهی بهشون بندازیم، آیاتی از سوره مؤمنین. سوره مؤمنون برامون اواخرش، قسمت خاتمه سوره مؤمنون برامون عرصه ای از عرصه های قیامت یا صحنه ای از صحنه های قیامت رو به تصویر میکشونه. میگه فاذا نفخ فی الصور، آیه 101، فلا انساب بینهم ولا یتساءلون.
اونگاه که در سور دمیده بشه، آنگاه که قیامت به پا بشه، اونجا هیچ گونه رابطه و نسبی بینشون وجود نداره و هیچ کسی از کسی دیگه هم سوالی رو نمیکنه، هیچ کسی در مورد کسی دیگه پرسجویی نمیکنه. روابط قطع میشه، هر کسی میگه نفسی نفسی. نه فرزند در فکر پدر و مادر هست، نه پدر و مادر در فکر فرزند، نه برادر در فکر برادر و نه خواهر در فکر خواهر و نه همسایه و نه هیچ کسی. هر کسی میگه نفسی نفسی. اون کسی که بالاترین رتبه اجتماعی رو داشت، هیچ کدوم از خدم و حشمش کنارش نیستن که بتونن براش کاری انجام بدن و اون کسی که در پایین ترین موقعیت اجتماعی زندگی رو سپری کرد، باز هم تک تنها با عملکرد خودش باید تعامل داشته باشه و نتیجه اون رو ببینه. در اون لحظات هست که میگه فمن ثقلت موازینه فاولئک هم المفلحون. اون کسی که میزانش سنگین شد فلاح و رستگاری رو به دست میاره. و من خفت موازینه فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جهنم خالدون. اون کسانی که میزان اعمال نیکشون سبک بود، اینا هستن که خودشون رو به خسارت انداختند و در جهنم دائم میمونند. انسان در زندگی خودش سعی تلاشش این هست که برای خودش فایده ای رو برسونه. اول میگه خودش، بعد میگه اطرافیان خودش. در اون لحظات نه تنها فایده رو به خودش نمیرسونه بلکه خودش رو از دست میده. یعنی که داشته هایی که داره و مهمترین داشته خود هست. خسروا انفسهم، هیچ چیزی رو از خودش نداره. و فی جهنم خالدون، در عذاب جهنم هم در اون موقع باید دائم و ثابت بمونه. جالب هست در این میان این آیات تصویر آخرت رو میکشونه و برمیگردونه از آخرت ذهن رو به دنیا، که این افرادی که به این شکل افتادن، به خسارت افتادن، اینا میگن که قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا و كنا قوما ضالین. پروردگارا ما تیره بخت شدیم، تیره بختی بر ما غالب اومد و از گمراهان بودیم. پروردگارا ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. ما رو برگردون، اگر ما برگشتیم به این عمل کرده زشت، در اون موقع ما ستمگر خواهیم بود. الله متعال میگه قال اخسئوا فیها ولا تکلمون. جای سخن گفتن نیست، جای جواب دادن دیگه فرصت دستتون رفت. تذکر دادیم، گفتیم، گفتند، نشون دادیم، نشون دادند. الله متعال براتون نشونه هایی رو گذاشت در زندگیتون، به خودتون نیومدید. عده‌ای از بندگانمون هم بودن، انه کان فریق من عبادی، عده‌ای از بندگان من میگفتن که ربنا آمنا، ما ایمان آوردیم به این دلایل رو نشون دادیم، آوردیم. اونا ایمان آوردن و گفتن که آمنا فاغفر لنا وارحمنا و انت خیر الراحمین. گفتن که ایمان آوردیم و از تو تقاضای مغفرت میکنیم در قبال کوتاهی که در عمل کردمون ظاهر بشه، در قبال حق و حقوق عبادت خودمون صورت بگیره. وارحمنا و انت خیر الراحمین، پروردگارا ما رو مورد رحمت خودت قرار بده و تو هستی خیر الراحمین. فاتخذتموهم سخریا. اینا رو شما به تمسخر گرفتید. به جایی که تأمل کنید، تفکر کنید، از اینها سیرت و سلوک صحیح رو بیاموزید، اینا رو مسخره گرفتید. حتی انسوکم ذکری، تا اینکه ذکر و یاد من رو فراموش کردید.
نیایش رو از یاد بردید، ستایش رو از یاد بردید. انسوکم ذکری و کنتم منهم تضحکون. در تمسخر و در خندیدن بر اونها وقت رو سپری کردید. انی جزیتهم اليوم بما صبروا انهم هم الفائزون. الان من اونها رو در مقابل صبر و استقامت و شکیبایی که ظاهر کردند، من بهشون پاداش نیک میدن که فائز و خوشبخت اینها هستند. انهم هم الفائزون. خوشبختی مستحقش اونها هستند. دقت کنید، رمز خوشبختی رو برامون در این آیه مختصر در یه نیایش میاره که اینا میگفتن که ربنا آمنا. دلیل که اومد، حجت که اومد، آیه‌ای که اومد، سنتی که اومد، پذیرفتن. گفتن آمنا. وقتی که پذیرفتن گفتن که فغفر لنا. اگر کوتاهی کردیم، پذیرفتیم، تن دادیم، گردن نهادیم در مقابل حقیقت، ولی هر انسانی ازش کوتاهی و لغزش صورت پذیر است. حق این آیات رو، حق این دلائل رو ادا کردن از قدرت و توان خیلی ها خارج هست. فاغفر لنا وارحمنا و انت خیر الراحمین. تو هستی خیر الراحمین. این جمله بسیار پرمعنا است، بسیار پربار و پر مفهوم و پر معنا هست که در هر حالتی حقیقتی رو گرفت، پذیرفتیم، دیدیم، بپذیریم، بگیم آمنا، پذیرفتیم، ایمان آوردیم. چی میخواد؟ پیامی از الله متعال باشه، حکمی باشه در هر زمینه‌ای. چی میخواد؟ سنتی از سنت‌های نبوی باشه و از الله متعال بخوایم اغفر لنا وارحمنا. پروردگارا در این میان ما رو بیامرز و مورد پوشش رحمت خودت قرار بده که تو هستی خیر الراحمین. جالب هست که در خاتمه این سوره باز در کشمکشی که در جامعه وجود داره بین حق و باطل، بین اهل ایمان و ناباوران، دقیقاً باز همین توصیه رو میکنه تا اینکه با این زمزمه عبادی، با این نیایش و ستایش قوت قلب به دست بیاریم و بتوانیم در مقابل مخالفت، انحراف و لجاجت باطل استقامت کنیم. یک نوع استقامت هست با توسل به درگاه پروردگار متعال، با این ستایش و نیایش. در خاتمه میگه آیه 115 تا آیه 118 که خاتمه سوره مؤمنون هست، میگه افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. آیا فکر کردید که ما شما رو بیهوده خلق کردیم و رها شده هستید، به ما بر نمیگردید؟ حاکمیت و سلطه پروردگار متعال مقتضاش این نیست که بی حساب و کتاب هرج و مرج حاکم باشه. هیچ بخشی از این جهان هرج و مرج درش نیست. وقتی که تمام این ذرات این جهان با این عظمت و با این بزرگی همشون برش نظام قائم هست، حکمت برش وارد هست، چطوری تصور میکنید که هرج و مرج بر عمل کرده و زندگی ما میتونه حاکم باشه؟ هیچ کسی به حسابش و به کتابش و به عمل کردش رسیدگی نشه. به الله متعال شما رو بازپرس نکنه، از دست الله در رفته اید یا اصلا رها شده هستید. فتعال الله الملک الحق. اون پادشاه و اون ملک حقی که الله باشه بالا هست، برتر هست از این چنین تصوری که شما میکنید که بیهوده هست، بی انتها هست، بی نتیجه هست، بی فایده هست. هر کسی هر چیزی رو کرد فرقی نمیکنه. فتعال الله الملک الحق. این زیبنده پادشاهی و حاکمیت و سلطه رب ذوالجلال نیست.
لا اله الا هو، نیست الهی مگر او، نیست حاکمی به حقی مگر او، هیچ معبودی نیست مگر او، هیچ حاجت روایی نیست مگر او. رب العرش الکریم، اون پروردگار صاحب اون عرش کریم هست. عرشی که اون پروردگار کریم صاحب اون عرش هست، اون پروردگار کریمی که با کرم خودش این جهان رو داره اداره میکنه. اگر فعلا شما رو بازخواست نکرد کریم هست، اگر عجله نکرد در مؤاخذه شما، در عقاب شما، کریم هست. نباید سوء استفاده بکنید از این موضوع. اگر به شما فرصت داد کریم هست، ولی ذوالعرش هست. پادشاهی هست که حاکمی هست که هیچ ذره ای از حکومتش، از سلطه و حاکمیت و از قدرتش خارج نیست. و من یدعو مع الله الها آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه. اون کسی که غیر از الله کسی دیگه رو بخواد، به کسی دیگه متوسل بشه، که فکر کنه کسی دیگه دستش حاکمیتی هست، خلافت و جانشینی هست، سلطه و ولایتی هست در این جهان و میتونه نیازها و حاجتهای خلائق رو برآورده کنه، هیچ برهان و دلیلی بر این موضوع نداره. این افراد حسابشون در نزد پروردگار خواهد بود. انه لا یفلح الکافرون. اونایی که به مقام الهی، به جایگاه الهی، به پادشاهی الهی، به یکتایی پروردگار متعال، به بی همتایی و سلطه همگیر رب ذوالجلال کفر ورزیدند، بهش اهمیت ندادند، اون رو نپذیرفتند، بهش توجهی نکردند، اون رو زیر پا گذاشتند، اونا رستگار نمیشن. انه لا یفلح الکافرون. اونایی که کفر ورزیدند، اونایی که نپذیرفتند، اونایی که توجه نکردن، اونایی که زیر پا گذاشتن این حاکمیت رو، این سلطه رو، این الوهیت رو، این مدیریت یکتای رب ذوالجلال رو، اونها رستگار نمیشن. و قل، در خاتمه میگه و قل، بگو رب اغفر وارحم و انت خیر الراحمین. پروردگارا بیامرز و مغفرت کن و رحمت کن، تو هستی خیر الراحمین، بهترین مرحمت کنندگان و بهترین رحمت دهندگان تو هستی. در تمام لحظات خودمون، هر موقع که پذیرفتیم و دیگران نپذیرفتند، گرفتیم و دیگران نگرفتند، اطاعت کردیم و دیگران اطاعت نکردند، بگیم رب اغفر وارحم و انت خیر الراحمین. رب اغفر وارحم و انت خیر الراحمین. بپذیریم و به پذیرش خودمون مغرور نباشیم. بگیم پروردگارا ایمان آوردیم، مغفرت کن، رحمت خودت شامل حالمون بکن، خیر الراحمین تو هستی. الله همه ما رو در سایه لطف و رحمت خودش محفوظ نگه بداره. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.